صفر تا صد یوگای صورت. شادی مشتاقی هستم، مربی یوگا و یوگای صورت، و امروز میخوام تمام نکات لازم درباره یوگای صورت رو با شما در میون بگذارم. اول از همه میخوایم آشنا بشیم که اصلا یوگای صورت چی هستش و شامل چه مواردی میشه. اینو در نظر داشته باشید که یوگای صورت برخلاف یوگا که از هند و شرق اومده، اتفاقا از غرب اومده. یعنی تکنیک هایی که ما در یوگای صورت یاد میگیریم همه از غرب اومده. اما چرا بهش میگیم یوگای صورت؟ به خاطر اینکه آگاهانه تمرینات رو انجام میدیم و موقع تمرینات به دم و بازدممون هم توجه میکنیم، به اثر تمرین هم توجه میکنیم. یعنی همونطور که به ویژه تو سبک‌های مثل شیواناندا و ساتیاناندا به اثر هر تمرین و آسانا توجه داده میشه، دقیقاً در یوگای صورت هم این کار انجام میشه. و اینکه جنبه‌های درمانی زیادی داره. یعنی دقیقاً مثل همون چیزی که در آساناهای یوگا به ویژه تو سبک ساتیاناندا ما جنبه‌های درمانی زیادی رو مشاهده میکنیم، مثلا در پاوان موکتا یا سایر تمرینات، در یوگای صورت هم جنبه‌های درمانی زیادی لحاظ شده. هر جلسه یوگای صورت شامل 3 بخشه که حالا ممکنه که مثلا 2 تاش با هم دیگه میکس بشه، و اینو در نظر داشته باشید که هیچ 2 جلسه‌ای در یوگای صورت نباید یکسان باشه. و یکی از دلایلی که من اصولاً پکیج ارائه نمیدم برای کلاس یوگای صورت همین هستش. چون پکیج هر چقدرم که تعداد تمریناتش زیاد باشه بالاخره تکراری هستش و بعد از یه مدت تمرینات تکرار شونده خواهند بود. اما در کلاس آنلاین یوگای صورت هیچ 2 جلسه‌ای مثل هم نیست، به جهت اینکه عضلات شما که در چهره هم بالای 50 عضله ما داریم عادت نکنن. یعنی همون چیزی که در تمرینات ورزشی ارائه داده میشه و تمرینات یکسان نیستن، دقیقاً در یوگای صورت هم به همین شکل هستش که عضلات شما شرطی نشن، ذهن شما هم شرطی نشه. در نتیجه همیشه شگفت زده میشین با تمرینات متنوعی که در کلاس یوگای صورت داریم. حالا اگر بخوایم که این 3 تا بخش رو تفکیک شده ارائه بدیم، بخش اول معمولا نقاط انرژی یا نقاط فشار یا نقاط ترکیبی کار میشه که اینها جایگاه مشخص خودشون رو دارن و روش اجرای و کار کردن روی نقاط هم مختص خودش هستش که در واقع کمک میکنه که خون رسانی توی اون نقاطی که ورودی مریدین ها یا نادی های ما هستن هم به لحاظ انرژی سیال بشه، هم به لحاظ خون رسانی، اکسیژن رسانی، هم به لحاظ بحث درناژ لنفاوی که یه بخش خیلی مهم هستش در ماساژ و یوگای صورت. یعنی کمک میکنه به تخلیه لنف و مایعات اضافه. یعنی این روند رو تسریع میکنه، کمک میکنه که لنف و مایعات اضافه که میتونه باعث در واقع ورم، پف و اون احتباس مایعات بشه و چهره شما رو خیلی در هم کشیده شده یا چروکیده یا خسته یا ورم کرده نشون داده بشه، کمک میکنه که در واقع از اینها رها بشید. پس بنابراین فاز اول کلاس یوگای صورت خیلی حائز اهمیته. یعنی همون نقشی رو ایفا میکنه که پاوان موکتا در آساناهای یوگا ایفا میکنند و میدونید که چقدر حائز اهمیت. پس بنابراین هم نقش گرم کننده و آماده کننده صورت و قسمت‌های مرتبط رو ایفا میکنه، اون حالا نقاط انرژی، نقاط فشار یا نقاط ترکیبی، هم تمام این توضیحاتی که خدمتتون گفتم، یعنی بحث خون رسانی و اکسیژن رسانی و سایر فایده هایی که داره. بخش دوم به ماساژ میپردازیم که حالا اون فاز اول که نقاط بودن میتونن ترکیب بشن با ماساژ، یعنی فاز 1 و 2 میتونه با هم میکس بشه. حالا ماساژ ها به چه شکله؟ ماساژ ها اولا بسیار متنوع هستن و حتی جهت ماساژ که آیا از بالای صورت به پایین باشه یا از پایین به بالا میتونه متنوع باشه. ماساژ ها میتونن ساده یا ترکیبی باشن، میتونن ماساژ های تخصصی باشن که ما انواع و اقسام تکنیک های ماساژ رو داریم و همونطور که گفتم هیچ 2 جلسه حتی ماساژ هاش هم مثل هم
نیستش و حتی اون روند ماساژ که آیا از بالا به پایین باشه یا از پایین به بالا، که میدونید که ماساژ حالا علاوه بر اینکه برای صورت چقدر خوبه، کلا برای بدن چقدر احیا کننده هستش. یعنی گفته میشه که حتی میتونه به عمر شما اضافه کنه ماساژ اصولا، حالا نه فقط برای صورت. و چه خوبه که حالا توی این کلاس ما با هم یاد میگیریم که این سلف ماساژ رو حداقل در ناحیه صورت و به خصوص گردن انجام بدیم، چون خیلی ها غافل هستن از ناحیه گردن. ولی اینو در نظر داشته باشید که هر کاری برای صورتتون میکنید، حالا چه روتین پوستی دارین چه ماساژ دارین، حتما برای گردن هم باید انجام بدین، چون اتفاقا پوست گردن نازکه، نازکتر از صورته و اولین جایی هستش که میتونه سن شما رو لو بده و یا حتی شما رو پیرتر از سن شناسنامه‌تون به نظر برسونه. پس بنابراین حتما رسیدگی لازم به گردن رو هم باید داشته باشین که در هر صورت ما هر جلسه روی گردن هم و قبقب هم و نواحی مرتبط تمرین ماساژ رو داریم. حالا خود ماساژ احیا کننده خیلی خوبی هستش. باز تو بحث همون اکسیژن رسانی، لیفتینگ، کلاژن سازی، تحریک کلاژن سازی که میدونید با افزایش سن کم کم اون کلاژن سازی کاهش پیدا میکنه و شما میتونید که با ماساژ های تخصصی این رو تحریک بکنید که اون کلاژن سازی رو به حد لازم داشته باشید. فرمدهی خیلی خوبی داره ماساژ، نشاط آوره، به خصوص اگر در پایان یک روز خیلی سخت کاری یا پرمشغله این ماساژ ها رو انجام بدین، خیلی سر حالتون میاره، خستگی هاتون برطرف میشه و اون پف و ورمی که توی فاز اول هم راجبش صحبت کردیم، تو فاز دوم یعنی ماساژ هم بسیار بهش پرداخته میشه. مثلا اونایی که پف چشم دارن یا قسمت های دیگرشون این مشکل رو داره، ما با ماساژ هایی که انجام میدیم کمک میکنیم که اون درناژ لنفاوی اتفاق بیفته و در پایان هر قسمت ماساژی که داریم یعنی فاز 2 همیشه ما ماساژ درناژ لنفاوی رو داریم. یعنی این هم خیلی حائز اهمیته، چون خیلی از دوستان سوالشون همین بودش که اون ماساژ درناژ به چه شکل هر جلسه انجام میشه، که باز اون هم تنوعات خودش رو داره. و حالا تکنیک های دیگه هم در ادامه ماساژ انجام میشه، مثل وکیوم، مثل اتو کردن، که خب اینها رو سر کلاس ها با هم دیگه همیشه مرور میکنیم و یاد میگیریم. جنبه های درمانی حالا یوگای صورت رو هم میگم خدمتتون، بعد میریم سراغ فاز سومش که اون هم خیلی مهم هستش. خیلی ها از جنبه های درمانی یوگای صورت غافل هستن و فکر میکنن که فقط واسه خوشگلی و جوانسازی و سرحال بودن و این مسائله. البته که این مسائل رو هم داره و اصلا حال شما خوب میشه، یعنی حتی به لحاظ انرژی هم خیلی انرژی هاتون در ناحیه سر و گردن، یعنی اون قسمتی که ما اصطلاحاً میگیم اودانا وایو در سبک ساتیاناندا، خیلی سیال میشه، سبک میشه، اون انباشتگی های ذهنی کاهش پیدا میکنه. اما در کنار اینها خیلی از سردردها رو شما میتونید که با این تکنیکایی که انجام میدین مدیریت بکنید، برطرف بکنید. بیخوابی خیلی از دوستان با یوگای صورت برطرف میشه، چون میتونه که بهبود خواب رو به همراه داشته باشه. مشکل دندان قروچه تو ناحیه فکین که خیلی ها دارن برطرف میشه، یا مثلا اگر بی‌تناسبی تو ناحیه فک باشه که باعث بشه اون دندان قروچه یا تق تق کردن ایجاد بشه، اینها برطرف میشه. و کسایی که خیلی خشمشون رو با فشردن دندونهاشون تو این ناحیه انباشته میکنن، اینها همه آزاد میشه، انرژی هاش سیال میشه. کسانی که مشکلات مربوط به آلرژی و سینوزیت دارن، باز این تکنیک های مختلف یوگای صورت بهشون کمک میکنه که این مسئلهشون هم مدیریت بشه و برطرف بشه. و بحث کاهش استرس رو هم که گفتم خدمتتون، اون هم خیلی حائز اهمیته. یعنی با یوگای صورت منظم و استاندارد شما میتونید تو بحث کاهش استرس هم خیلی قدم های بزرگی بردارید. خب میرسیم به فاز سوم. فاز سوم در واقع یک سری پوز هستن، مثل آسانه‌های یوگا که مثلا شما میرید برفرض تو وضعیت ساماکون آسانا و تو اون وضعیت باقی میمونید.
مثلا چند نفس مربی شما رو تو اون وضعیت نگه میداره. دقیقا ما تو فاز سوم هم همین کار رو میکنیم، یعنی یک سری پوزها و حرکات رو، یه سری وضعیت ها رو تو بخش مختلف صورت، حالا مثلا میتونه خط اخم شما باشه، میتونه پنجه کلاقه شما باشه، میتونه خطوط زیر چشم باشه، میتونه ناحیه بینی باشه برای لیفت بینی که خیلی اثرات شگفت انگیزی توی دوستان همکلاسی ما داشته برای لیفت بینیشون یا حجم بینیشون، متقارن سازی بینی، برای گونه سازی که میدونید گونه ها یکی از جنبه های بسیار مهم در زیبایی افراد هستش، برای خط خنده، خط بغض، کار کردن روی اینها، لب ها که به تدریج با افزایش سن به داخل کشیده میشه، نشست لثه داریم ما با افزایش سن و لب ها قیتونی و نازکتر میشه، یا چروک های ریزی که کم کم دور لب ها آشکار میشه، روی اینا کار میشه، افتادگی های این ناحیه، زوایای صورت، اون کانتورینگ صورت که خیلی توی زیبایی نقش مهمی رو ایفا میکنه، یا همین بحث پلک بالا، زاویه ابرو، ببینید تمام این زاویه سازی ها اصلاح میشه، قبقب، شلی و افتادگیش و خود گردن. پس ببینید تمام اینها یک پکیجه که هر جلسه روی تمام این قسمت ها کار میشه. مثلا خیلی از دوستان میگن که نمیشه فقط یک قسمت کار بشه. واقعا فایده ای نداره برای شما اگر فقط بخواید روی یک قسمت کار کنید، به جهت اینکه ما بدنمون و صورتمون یک ماشینه، یک دستگاه هستش و میدونید دیگه یکی از تعاریف دستگاه اینه که تمام قسمت ها با همدیگه کار میکنن و اگر که یک قسمت رو میخواید روش اثر بگذارید، قطعا قسمت های مرتبط با اون رو هم باید روش کار بکنید. در مورد یوگای صورت هم همینطوره و برای همین هستش که ما هر جلسمون یک پکیج کامل هستش که تمام قسمت ها که با هم دیگه لینک هستن روشون خوب کار بشه. پس بنابراین بخش سوم هم خیلی حائز اهمیته و اینکه میدونید دیگه عضلات چهره ما هم مثل عضلات بدنمون که مثلا میریم باشگاه وزنه میزنی، تمرین میکنی و حتی بهش فرصت هم میدی که ریکاوری رو داشته باشه، این رو بعد حتما در مورد صورت هم رعایت بکنی. پس این پوزهای فاز 3 بسیار در این زمینه به عضلات شما کمک میکنن که دچار افتادگی نشن و بتونن که اون فرم خودشون رو داشته باشن و چه بسا استانداردهای صورت شما اتفاقا به تدریج بهتر هم میشه. مثلا خود من اگه بخوام مثال بزنم، من از سال 96 به طور مداوم یوگای صورت رو انجام میدم و کار دیگه ای رو در کنارش ندارم به جز اینکه حالا روتین پوستیم رو رعایت میکنم، حواسم به تغذیه و خوابم هستش، مدیریت استرسم که قطعا چون مربی یوگا هستم اینها رو هم رعایت میکنم و یوگای صورت منظم و استاندارد که حالا خدمتتون میگم استانداردش به چه شکله، این رو هم انجام میدم و میبینم که مثلا تناسبات چهره من الان که سنم بالاتره و در حال حاضر که سال 1404 هستیم، من یه آدم 46 ساله هستم. خیلی بهتر هست مثلا از زمانی که 30 سالم بود. شاید اون موقع جوان‌تر بودم اما تناسبات چهره من، مثل فاصله چشم و ابروی من، مثل فرم بینی من، نوک بینی من که الان لیفت شده نسبت به اون موقع، یا مثلا مثل اون زوایای صورت من که الان شیک‌تر شده نسبت به اون موقع، میبینم که چه تاثیرات خوبی داشته. پس بنابراین شما اگر که استاندارد به اندازه و مداوم تمرینتون رو داشته باشید، میتونید که نتایج خیلی خوبی بگیرید. و حالا بحث سن رو که مثال زدم برای خودم، میتونم به شما به ضرس قاطع بگم که اگه تمرین درست داشته باشید و بحث روتین پوستیتون رو هم رعایت بکنید، تغذیه خوبی داشته باشید، آب و مایعات مرتبط رو به اندازه کافی، چون بستگی به وزن شما داره که چند لیوان در روز آب بخورید، ولی به اندازه مصرف بکنید و خوابتون، مدیریت استرستون، اینها رو رعایت کنید. هرچند که حالا چند تا عامل دیگه مثل مثلا نژاد شما، جغرافیایی که درش هستید، دیگه براتون بگم سختی شغلتون، اینکه مثلا شما آیا شغلتون جزء مشاغلیه که سختی شغل دارید یا نه، و اینکه در واقع ژنتیک شما به چه شکل باشه، اینها هم واقعا تعیین کننده است. سن شما در زمانی که شروع میکنید به انجام تمرین و جنسیت شما، تمام اینها البته در مجموع به شما کمک میکنه که حتی تا 15 سال
جوانتر از سن شناسنامه‌تون به نظر برسید. یه مدت که تمرین بکنید میبینید که در کامنت های اطرافیانتون و دوستانتون این جملات رو میشنوید که چقدر جوانتر از سنت به نظر میرسی. و حالا جدا از اون، همونطور که گفتم، فراتر از اون بحث سلامت شما هستش. یعنی غیر از حالا اون جوانی، تناسبات بهتر، شادابی، بحث جنبه‌های درمانی خیلی زیادش هست. حتی مثلا تو جنبه‌های درمانی فکر کنم خور و پف رو نگفتم. ما داریم تو کلاس کسانی که خانم هستن و خور و پف میکردن و الان خور و پفشون با این تمرینات مدیریت شده. حالا که بحث خانم رو مطرح کردم، این رو هم بگم که سوال دوستان هستش که آیا یوگای صورت فقط برای خانم ها هست؟ نه خیر. اتفاقا من تو کلاسام آقایون هم شرکت میکنن، هرچند که تعدادشون کمتره، چون خیلی ها اصلا اطلاع ندارن از این قضیه که یوگا و یوگای صورت اصلا جنسیتی نیستش، برای همه گروه های سنی و برای تمام جنسیت ها قابل استفاده هستش. پس بنابراین یوگای صورت هم آقایون میتونن استفاده کنن و اتفاقا خیلی براشون مفید هستش. و دیگه براتون بگم که حالا بریم ببینیم که در واقع روتین پوستی چیه که اشاره کردم، گفتم در کنار یوگای صورتتون باید روتین پوستی داشته باشید. ببینید قرار نیست خیلی چیزای عجیب و غریبی استفاده کنید یا بخواید هزینه‌های خیلی نجومی در واقع لحاظ بکنید که بتونید یک روتین پوستی مناسب داشته باشید. میتونید که از یک برند مناسبی که با پوست شما سازگاری داره استفاده کنید. خود من الان فکر کنم 3-4 سال شده که از برند تراست استفاده میکنم که مربوط به شرکت لیاتیم هستش و اینا نمایندگی سوئیس رو دارن و معمولا من 6 ماه یک بار در واقع محصول پوستیم رو برندش رو تغییر میدادم. ولی انقدر که خود این شرکت میاد خودش رو آپگرید میکنه، بروز میکنه و محصولات جدید ارائه میده و بروز رسانی میکنه و مبتنی بر دانش هست که باعث شد که من در واقع نیاز نداشته باشم که برند رو تغییر بدم و حتی نمایندگیش رو هم گرفتم که اگه بخواین که تهیه بکنید میتونید که به ما دایرکت بدید که ما لینک ها رو در اختیارتون قرار بدیم، چون در داروخانه ها قابل دسترس نیستش، ولی میتونید که در واقع سفارش آنلاین داشته باشید و تهیه بکنید. دوستان ایران، دوستان خارج از ایران هم معمولا عزیزانشون براشون تهیه میکنن و براشون پست میکنن. در حال حاضر توی سال 1404 به این شکل هستش. خب حالا بریم ببینیم که اون برندی که با ما سازگاری داره رو برفرض انتخاب کردین، حالا هر برندی، و میدونید که با پوست شما خوبه، باهاش حس خوبی دارید. حالا از چیا استفاده کنیم؟ میخوام حداقل چیزهایی که لازمه که شما در طول روز داشته باشید به عنوان روتین پوستی رو براتون بگم. ببینید معمولا شما صبحا که از خواب بیدار میشید لزومی نداره که حتما شستشوی پوستی داشته باشید. بهتر هستش که تایم شب رو انتخاب بکنید. صبح فقط میتونید حالا یه آبکشی داشته باشید، ولی اگه پوست چرب دارید میتونید روزی 2 بار رو شستشو داشته باشید. حالا این شستشو با چی باشه؟ محصولاتی که میتونید استفاده کنید، پن خیلی خوبه که پن میتونه مایع باشه یا شبیه صابون، ولی دقت کنید که پن با صابون فرق داره. خیلی ها به اشتباه میان برای شستشوی پوستشون از صابون استفاده میکنن که این یک اشتباه بزرگه، به خاطر اینکه پH پوستتون رو تغییر میده صابون و از اون حالت نرمال خودش خارج میکنه و بعد پوستتون نازک میشه، دچار مشکلات پوستی میشید، منافذ پوستتون باز میشه. پس برای شستشوی پوستتون یا از پن استفاده میکنید که مایع و جامدش هستش، یا از فوم شستشوی مخصوص پوست، یا از ژل شستشوی مخصوص پوست. و نکته مهم اینه که اول باید پوستتون رو شناسایی کنید. ما معمولا حالا تو تقسیم بندی هایی که از پوست داریم 4 مدل پوست رو مطرح کردن که ممکنه که یکی از این 4 گروه باشه. حالا تصویرش هم اینجا براتون میگذاریم که ببینید که این 4 گروه پوستی هر کدوم چه ویژگی هایی دارن. حالا من اینجا فقط عناوینش رو میگم ولی توی تصویر میتونید بخونید کامل. پوست چرب حتما شنیدید، پوست خشک، پوست نرمال و پوست حساس. البته یه مدل دیگه هم داریم بهش میگن پوست مختلط.
حالا مختلط چجوریه که در خیلی از افراد مشاهده میشه که این به این شکلی که یه بخشایی از پوست مثلا حالت خشک‌تره، یه بخشش میتونه چرب‌تر باشه که معمولا مثلا روی ناحیه بینی میبینید که بیشترم مستعد جوش و آکنه هستش، چرب‌تره و قسمت‌های دیگه میتونه که خشک باشه، ولی میتونه برعکسش هم اتفاق بیفته. مثلا خود من برعکسه، یعنی این قسمت روی بینی خشک‌تر هستش. پس بنابراین حالتهای مختلفی میتونه باشه، ولی میتونید که حالا با این مطالعه مطلب هم بیشتر پی ببرید که پوست شما به کدومی که از این حالتهای مختلف نزدیکتر هست که بتونید محصول پوستیتون هم بر اساس جنس پوستتون انتخاب کنید، چون اینا معمولا رده بندی داره. مثلا همین فوم شستشو یا ژل شستشو یا پن روش نوشته میشه که این مثلا برای پوست چربه یا برای پوست حساسه یا برای پوست مثلا مختلطه، برای پوست نرمال تا خشک. معمولا نرمال و خشک رو با هم رده بندی میکنن، بعضیا هم نه، تفکیک میکنن. پس بنابراین حتما تمام محصولات پوستی و آرایشیتون رو حتی اگه روش نوشته شده بر اساس جنس پوستتون انتخاب بکنید. خب پس اول در واقع اگر پوستتون چربه میتونید که صبح هم با این محصولاتی که گفتم شستشو بدید. اگر که در واقع نرمال هست پوستتون یا خشکه، اینو موکول کنید به زمان شب بهتر هست و روز لازم نیستش که از در واقع محلول ها و محصولات شستشو استفاده کنید. نکته مهم اینه که حتما محصولات زیر چشمتون باید مجزا باشه از محصولات قسمت‌های دیگه پوستتون. خیلی ها مثلا همون کرمی که برای صورتشون میزنن همونو زیر چشمشون هم میزنن، ولی واقعا اینها با هم فرق داره. به جهت اینکه پوست زیر چشم تا 1/7 قسمت‌های دیگه میتونه نازک باشه. پس بنابراین محصولاتی هم که براش استفاده میشه، حالا سرم زیر چشم، کرم زیر چشم، اینها هم باید تفکیک شده باشه که باز اینو بر اساس جنس پوستتون میتونید انتخاب بکنید. پس حتما حالا اگه نمیخواین از سرم هم استفاده کنید که خیلی وقتتون رو بگیره، هرچند که خیلی مفیده، میتونید از کرم استفاده کنید. کرم زیر چشم رو به این شکل نقطه‌ای میذارید حالا روی اون انگشتری و حلقه و بعد ببینید به حالت ضربه از بیرون به داخل روی استخوان اوربیت ضربه میزنید. پس بیخ چشم نمیزنید، این حالت اسموز داره و خودش در واقع جذب میشه. مقدارش هم کم باشه، اندازه یه عدس باشه. فکر نکنید هرچی بیشتر باشه یا بمالید مثلا بهتره، نه، بدتر هستش. خیلی باید مراعات ناحیه زیر چشم رو داشته باشید. در مورد پوستتون هم باز میتونید حالا از سرم های مختلفی که وجود داره استفاده کنید. حالا تو محصولات تراست هم ما انواع و اقسام داریم، مثلا سرم سگانه هست که خیلی کامله، انواع سرم های دیگه هست. اگه سرم میزنید، که این سوال یکی از دوستان بودش، یه چند دقیقه صبر کنید، یه 2-3 دقیقه حداقل زمان بدید که این سرم خشک بشه روی صورتتون، که نحوه زدنش هم به این شکل دیگه میبینید جهت حرکت دست من رو به بالا هستش، یا به این شکل میبینید، یا روی گردن به طرف بالا هستش. خب پس یکم صبر میکنیم که خشک بشه. مثلا میتونید این سرمتون رو بزنید بعد بره زیر چشمتون رو انجام بدید که فرصت بدید که یکم این رو پوست شما بشینه و بعد حالا کرم. باز سوالشون این بودش که آیا مثلا میتونید کرم آبرسان مرطوب کننده رو با لیفت استفاده کنید یا بعد اینو در طول روز تقسیمش بکنید؟ باز این بستگی به تایم شما داره. اگه خیلی تایم نداری، مثلا کارمندی، صبح میخوای سریع یه کار انجام بدی و بری دنبال کارت، خب خیلی نمیتونی هی بشینی اون خوش بشه، بشینی بعدی خوش بشه. حداقلش اینه که شما کرم دور چشمت رو ضربه‌ای میزنی، یه کرم آبرسان هم میزنی و بعد روی اینها ضد آفتاب. حالا ضد آفتاب باز اگه فلوید باشه هم راحت تر میتونید این رو منتقل کنید روی پوستتون، و اگر که حتی از نوعی باشه که برای زیر چشم هم قابل استفاده باشه که دیگه خیلی راحت میشین. ولی زیر چشم رو به این شکل انجام میدید. مثلا همین کرمی که داره تراست که شکل نارنجی رنگ داره، اگه برید تو محصولات ببینید، که یکی از بهتریناش که حالا خود من استفاده میکنم همین دیپ فیوژن واتر هستش که هم خیلی آبرسانی خوبی داره این ضد آفتاب، هم حالت فلوید یا مایع هست، و همین که SPFش 50 که SPF 50 SPF خیلی بالا و خوبی هستش، یعنی میتونه محافظت خوبی داشته باشه در برابر اشعه های نامناسب.
پس بنابراین که همون UVB و UVA هستن این اشعه‌هایی که یه سریش از حتی شیشه هم عبور میکنه، یه سریش نه، در محیط بیرون هستش. پس بنابراین از هر دو تاش میتونه محافظت بکنه و میتونید که حالا یه همچین چیزی که برای زیر چشم هم قابل استفاده هست استفاده کنید، ولی حتما رو محصول رو بخونید و اگر که برای زیر چشم مناسب نبود بعد جداگانه شما ضد آفتاب زیر چشم تهیه کنید. پس این خیلی کار شما رو راحت میکنه دیگه، یعنی اینکه در وقتتون هم صرفه جویی میشه. و اینکه کرم در واقع ضد آفتاب رو تو کیفتون داشته باشید اگه بیرون میرید، که 2-3 ساعت یک بار این رو تمدید بکنید حتما، که محافظت خوبی از پوستتون داشته باشید. یعنی محیط بیرون که میرید حتما باید ضد آفتاب رو استفاده بکنید، حتما رعایت بکنید. پس ببینید حداقل روتین رو من گفتم. حالا اینکه آیا میتونید بعد از اون آبرسان کرم لیفت هم استفاده کنید یا نه، بستگی به تایمتون داره. یا مثلا بهترین ترتیب این هستش که شما آبرسان رو که زدید بعدش روش بیاین مرطوب کننده رو بزنید، چون این دوتا تفکیک شده است، مگه اینکه رو کرمتون نوشته شده باشه. مثلا باز محصولات تراست اینو دارن دیگه، که این در واقع مثلا یکیش که دیگه اسمارتش هست و خیلی کامله، که واتر بانکه. اصلا میبینی واتر بانک یعنی بانک آب. این در واقع هم آبرسانه و هم مرطوب کننده. اما اگر که هر دوتاش با هم توی محصول نباشه، جدا جدا بعد اینا رو بزنی، باز تو وقتتون خیلی اسراف میشه به نوعی، به خاطر اینکه اون مرطوب کننده حکم پانسمان آبرسان رو داره. پس آبرسان به تنهایی نمیتونه که پوست رو هیدراته نگه داره، ولی همچین محصولی مثلا میتونه که هر دوتا کار رو برای شما انجام بده، در وقتتون هم صرفه جویی بشه. حالا اون کرم هایی مثل کرم کلاژن، کرم رتینول، کرم لیفت، اینها رو هم شما میتونید که داشته باشید، ولی خب باز بستگی به تایم شما داره. شاید مثلا انقدر فرصت نداشته باشید که همه اینا رو استفاده کنید. پس حداقلش اینه که مثلا شما یه آبرسان استفاده بکنید و بعد اون ضد آفتابتون رو روش بزنید. و حالا بعضی ها خیلی قائل هستن به کرم پودر، که باز حالا میتونید که از محصولات مرتبط مثلا BB ها، BB کرم ها، CC کرم ها، اینها استفاده کنید دیگه، بستگی به خودتون داره. من شخصا مثلا فقط برای قسمت زیر چشم استفاده میکنم که اصلا جداگونه هستش دیگه، یعنی یه سری کانسیلر هست، مثلا این 5 این وانش هستش، باز مال تراست کانسیلره که باز رنگ بندی هم داره، خودش آنتی رینکل هم هست، یعنی ضد چروکه، که اگه بخواید مثلا اون ناحیه رو یه مقدار روش کاور ایجاد بکنید و مناسب هم باشه و سبک باشه، میتونید که از این محصولات هم استفاده کنید. خب پس بنابراین روزتون رو اینجوری شروع میکنید دیگه، حداقلاشو خدمتتون گفتم. حالا در طول روزم اگه بیرون بودید که ضد آفتابتون رو تمدید حتما میکنید. و بعد حالا شب خیلی مهمه، به خصوص اگر که در طول روز بیرون بودین، جای آلوده هم بودین، شهرهای آلوده، حتما باید پوستتون پاکسازی بشه. حالا ترتیبش به چه شکله؟ ببینید حتما باید پوستتون رو اول شستشو بدید با همون فوم و ژل و اینا که براتون توضیح دادم که متناسب با پوستتون هم هستش. و حالا اینجا بخوام بهتون نشون بدم، بعدش در واقع شما باید از تونر استفاده کنید. منتها اگه آرایش غلیظ دارین، محلول 2 فاز باید استفاده کنید که این آرایش مثل ریمل و اینجور چیزا رو بتونید قشنگ پاک کنید. اگه نه، مثلا در حد همین چیزای معمولی که راحت پاک میشه، میتونید از میسلار واتر استفاده کنید که باز اونم بر اساس جنس پوستتون بعد میسلار واترتون رو انتخاب کنید. اگه اصلا اهل آرایش و این مسائل نیستید، میتونید از تونر استفاده کنید، تونری که حتی روش در واقع نوشته شده باشه که برای کل پوست، دیگه اصلا با خیال راحت میتونید که برای چشمتون هم استفادهش بکنید. و یه تست جالبی هم خدمتتون بگم، شما برای که مطمئن بشید که بعد از اینکه از تونر استفاده کردید آیا نیاز هست که پوست رو آب کشی دوباره بکنید یا نه، اینه که اینو قشنگ تکون میدید، اول کف میکنه چون یه مقدار در واقع شوینده داخلش هست دیگه، اینو بذارید یه چند دقیقه بمونه. بعد از چند دقیقه، مثلا 10 دقیقه، اگه دیدید کفش خوابید و از بین رفت، این یعنی اینکه بعد از اینکه از این تونر استفاده کردین دیگه لازم نیست اصلا آب کشی کنید و دیگه کاملا پوست شما و منافذ پوستتون از اون آلاینده ها پاکسازی میشه. و نکته جالب اینه که مثلا میبینید که
بعد اینکه حالا صورت رو شستیم با فوم شستشو، انتظار داره که دیگه بعدش وقتی تونر رو روی اون پد آرایشی هم میریزین دیگه، این پدهای آرایشی و روی پوست میمالیم به این شکل که قشنگ پاک بشه به طرف بالا و به این شکل. انتظار دارید که این دیگه تمیز باشه دیگه، ولی مشاهده میکنید که قشنگ رنگش تیره تر میشه. پس تونرتون رو میریزید روی پد آرایشی، همین پدهای سکه‌ای، و بعد روی پوست این جهتش هم که بهتون نشون دادم میمالید. پس این میشه آخرین روتینی که دارید. و گفتم اگر که کفش نخوابید بازی آبکشی ساده هم دارید. اگر کفش خوابید تو اون تستی که کردید که دیگه اصلا نیاز نیستش که در واقع شستشو بدین. حالا دیگه میرین سراغ کرم های شبتون. مثلا ما کرم شب هم داریم، کرم لیف داریم، کرم کلاژن، رتینول، دیگه انتخاب شماست. ولی کرم دور چشمتون رو حتما میزنید به همون روش. حالا اگه سرم هم داشتین، سرم زیر چشمتون رو قبلش میزنید. بعد اگه مثلا سرم سگانه مثل من قائل بودید، من شبها معمولا اینو استفاده میکنم. بسیار سرم مفیدی هستش، از همین محصولات تراسته که در واقع 3 در 1 هستش دیگه. بعد میتونید حالا کرم لیفتتون، کرم کلاژنتون رو بزنید، یا اگه فکر میکنید پوستتون خوش شده همون کرم آبرسان و مرطوب کنندتون رو بزنید. پس میتونید که این رو روش مانور بدید و تنوع لازم رو هم در نظر بگیرید. و پس بنابراین یک روتین ساده و درست این چیزاییه که خدمتتون توضیح دادم. حالا چیزای دیگه هم خیلی ها میان استفاده میکنن و تنوع میدن دیگه این بستگی به شرایط خودتون داره. خب تا اینجا پس ما بحث روتین پوستی رو هم کامل توضیح دادیم و حالا برسیم به اینکه فرض کنید که شما میخواین بیاین سر کلاس یوگای صورت، قبلش باید چیکار کنید؟ ببین قبل شما باید حتما صورتتون رو بشورید با همون فوم شستشو، حالا یا پنو یا ژل شستشو که توضیح دادم. و اتفاقا تایم کلاس آنلاین ما یکشنبه 7 شب به وقت ایران هستش که البته جلسه ضبط هم میشه برای دوستانی که خارج از ایرانن یا غایبن یا بعداً میخوان تمرین داشته باشن. پس ما تایم شب رو انتخاب کردیم که دیگه وقتی که شما اون شستشو رو انجام میدی انگار شستشوی اون روزت رو دیگه تکمیل کردی، دیگه نیازی نداری. پس قبل از کلاس کافیه که شما یک شستشو با اون شوینده ها داشته باشین. بعد دیگه میان سر کلاس و حالا آینه هم جلوتون هست و تصویر من رو هم که داره، تمرینتون رو انجام میدین. حالا یا اگه بعدا هم خواستین از ویدیو استفاده کنید به همین شکل. پس حتما باید پوستتون تمیز باشه در حد اون شستشو با شوینده. بعد اینکه حالا موقع کلاس ما توی فاز 1 و 2 نیاز به روغن یا کرم داریم. اینجا باز این قسمت این ویدیو که دارم براتون توضیح میدم خیلی مهمه، چون خیلی ها به اشتباه از روغن ها و کرم های نامناسب استفاده میکنن و به جای اینکه اون یوگای صورت بهشون کمک کنه روز به روز باعث افت صورت و در واقع مشکلات پوستی براشون میشه. ببینید ما ترجیحاً میگیم که بهتر از روغن استفاده نکنید، به خاطر اینکه روغن ها هر چقدر مناسب و استاندارد باشن میتونن باعث ایجاد جوش و آکنه و این مسائل بشن، حتی اگر که پوست خشک داشته باشید. یعنی بعضیا فکر میکنن حتما باید پوست چرب داشته باشین که جوش بزنید، ولی خیلی از جوش ها ناشی از خشکی پوست هستش که بروز پیدا میکنه. پس بنابراین ممکنه که روغن ها هم این مسئله رو تشدید بکنن، ولی با این حال من روغن های استاندارد رو میگم بهتون که باز اشتباه نکنید. اگرم خواستین برین سمت روغن برای ماساژ هاتون، بهترین و استانداردترین روغن بادام شیرین هست، ولی مطمئن بشید که از جای قابل اطمینان تهیه میکنید که آلودگی نداشته باشه، ناخالصی نداشته باشه، حالا جایی که مد نظر خودتونه و ازش مطمئنین. و روغنتون رو حتما توی یخچال نگهداری کنید و هر جلسه که میخواین تمرین کنید اینو بو کنید که مطمئن بشید بوش تغییر نکرده. هر وقت بوش تغییر کرد لطفاً به قولی خسیس بازی در نیارید، اینو بندازید بره، چون ضررش بیشتر از منفعتش هستش، به خاطر اینکه دیگه انگار عمرش تموم شده. پس معمولا بهتره که حجم کم تهیه بکنید که در واقع این فاسد نشه دیگه و رو دستتون بمونه. کم کم تهیه بکنید، تازه به تازه، و توی یخچال نگه دارید. قبل از مصرف هم حتما هر روغنی که دارید تکونش بدید که این قشنگ بافتش در واقع خوب یک دست بشه.
روغن دیگه ای که حالا مناسب هستش روغن آرگان هست. باز یه چیزی که خیلی ها نمیدونن اینه که روغن آرگان ما 2 مدل داریم، یه مدل برای مو، یه مدل برای پوست. و اگه جایی رفتید و این تفکیک وجود نداشت به سرعت از اونجا خارج بشید و اونجا رو ترک کنید، به خاطر که وقتی کسی ندونه که محصولش باید 2 بخش داشته باشه معلومه که محصولش مشکل داره. به خصوص در مورد آرگان که خیلی ممکنه مثلا نوع تقلبیش یا ناخالصش تو بازار باشه، پس مطمئن بشید از روغنتون. و اینکه روغن دیگه روغن جوانه گندمه که مناسب هستش. حالا این روغن هایی که نام بردم برای افرادی که پوست نرمال دارن خوبه، ولی خب برای کسایی که پوست چرب دارن قطعا توصیه نمیشه. برای افرادی هم که پوست خشک دارن این روغن ها خوبه. علاوه بر این روغن ها عزیزانی که پوست خشک دارن روغن آووکادو هم میتونن استفاده کنن، یا روغن گردو رو به عنوان مکمل مثلا چند قطره اضافه کنن به روغن بادوم شیرینشون. ولی واقعا باید آزمون و خطا کنید، یعنی مثلا مقدار کم تهیه کنید که اگه دیدید جوش زد با بار اولی که استفاده کردید یعنی که واقعا شما از روغن نباید استفاده کنید. بعد کسایی که پوست چرب دارید اگه خیلی اصرار دارید که حتما از روغن برای ماساژ استفاده کنید، روغن هسته انار جزء قابض ها هستش. میدونید دیگه اصلا انار و در واقع تمام قسمت هاش حالت قابض داره، یعنی جمع کننده هستش، از جمله این روغن حالا هسته انار. پس بنابراین میتونید که از این استفاده بکنید، ولی حتما باید آزمون و خطا داشته باشین. یا روغن جوجوبا هم گفته میشه که باز تو روغن ها یکم جنبه چرب کنندگیش کمتر هستش، ولی با این حال حتما باید تست بکنید. یا حتی بحث آلرژی پوستی رو هم باید در نظر بگیرید. همینجا که بحث آلرژی پیش اومد من یه نکته مهمم تو پرانتز بگم. یه سری از عزیزان عارضه های پوستی دارن، مثلا عارضه های مختلف پوستی که خیلی هم تعدادش زیاده، مشکلات پوستی دارن. اینها حتما قبل از اینکه بیان تو کلاس یوگای صورت و ثبت نام کنن یا بخوان تمرین کنن باید از پزشک پوستشون، درماتولوژیستشون اجازه بگیرن که ببینن آیا با اون شرایطی که دارن میتونن اصلا یوگای صورت بکنن یا نه. پس بنابراین حتما باید اول اجازه پزشک رو داشته باشید، بعد میتونید بیان سراغ تمرین کردن. خب حالا بریم سراغ ادامه صحبت‌های قبلیمون، بریم سراغ کرم‌های مناسب. فقط اینم بهتون بگم که اگر از روغن استفاده میکنید حتما بعد از یوگای صورت باید در واقع صورتتون رو پاکسازی کنید با تونر. حتما هم با تونر باید اینو پاک کنید، روی همون پد آرایشی میریزید و پاک میکنید. پس فکر نکنید که خب روغن خوبه دیگه بذارم بمونه رو پوستم، نه، بذارید بمونه منافذ پوستتون بسته میشه. روغن‌های غیر مجازم همینجا بگم تا یادم نرفته که خیلی ها حتی مربیان و همکاران متاسفانه به اشتباه خیلی هم تاکید میکنن روی این روغن‌ها. یکیش روغن نارگیله که خیلی ها میگن روغن نارگیل بیاین استفاده کنیم برای ماساژ. به هیچ وجه از روغن نارگیل برای ماساژ صورت استفاده نکنید. روغن نارگیل رو برای بدن به عنوان لوسیون میتونید استفاده کنید، برای موهاتون و برای حالا کیفیتش میتونید استفاده کنید، ولی برای پوست صورت، برای ماساژ هاتون به هیچ وجه استفاده نکنید. روغن دیگه ای که برای صورت نباید برای ماساژ ها استفاده بشه روغن زیتونه که باز اونم خیلی از همکارا میان توصیه اکید میکنن که به هیچ وجه اون هم برای ماساژ صورت توصیه نمیشه. چرا این دوتا روغن رو نباید استفاده کنیم برای ماساژ؟ به خاطر اینکه باعث ایجاد دانه های سفید پوستی میشه که بعد با مکافات اینا رو شما میتونید برطرف کنید و ظاهر پوستتون خیلی زشت و بدنما میشه. پس حتما این رو رعایت بکنید. و باز من دیدم مثلا میان از روغن بچه استفاده میکنن. یکی از اشتباهات بزرگه. شما شاید اولش فکر کنید خب خوبه هزینه کمتر میدم میرم یه روغن بچه میگیرم به جای مثلا یه کرم لیفت یا مثلا یه روغن خیلی خوب، ولی نمیدونید که بعدش چه هزینه های جانبی برای شما ایجاد میکنه. روغن بچه مال همون جاییه که برای بچه استفاده میشه. قسمت تناسلی بچه میزنن، کجا میزنن، اصلا ربطی نداره به صورت که شما این روغن رو میزنین به صورتتون. نهایت برای بدنه، برای بدن به عنوان لوسیون میتونه استفاده کنید، ولی کجا برای صورت بچه ما از همچین روغنی استفاده میکنیم که حالا بخوایم برای صورت خودمون استفادهش بکنیم؟ به هیچ وجه این کار رو نکنید. خب حالا میرسیم به کرم ها. ببینید در مورد
کرم ها هم همونطور که حالا تو روتین پوستی توضیح دادم، شما میتونید که از کرم آبرسان، کرم مرطوب کننده، کرم لیفت، کرم کلاژن، کرم رتینول، کرم شب، حالا اگه تایم شب داره کار میکنه، کرم روز استفاده کنید. فقط دقت کنید که کرم پودر نباشه، یعنی حاوی موادی نباشه که اون رو واجد کرم پودر بکنه، یا ضد آفتاب. اینا برای ماساژ استفاده نشه. و حالا بعضیا میگن که میشه با سرم این کارو بکنید. ببینید شما اگه خیلی سرم دوست دارید، چون واقعا سرم خیلی حس خوبی میده، چیکار میکنید؟ سرمتون رو برمیدارید، کف دستتون میزنید، اول صورت و گردن رو قشنگ با این سرم آغشته میکنید، بعد کرمتون رو برمیدارید و دیگه ماساژ ها رو با اون انجام میدید. اینجوری در واقع از هر دو تا جنبه استفاده میکنید و بهره میبرید. و یه نکته مهم و جالب دیگه که باز من دیدم خیلی ها باز همکاران عزیزمون به اشتباه میان این رو خیلی توصیه میکنن، گلاب به عنوان مثلا پاک کننده، که میان مثلا میگن شما بیاین آرش دور چشمتون رو به جای اینکه با شیر پاک کنید یا با محلول دو فاز، یا صورتتون رو مثلا میخواین پاکسازی کنید، بیاین از گلاب هر شب و هر روز استفاده کنید. گلاب به طور موقت خیلی خوبه. مثلا اینکه شما بیاید توی یه ماسک خانگی یه مقدار گلاب بریزید و استفاده کنید، خیلی خوبه. ولی اگه بخواید به عنوان یک تونری که قرار هر شب پوستتون رو باش پاک کنید ازش استفاده کنید، دو تا اتفاق بد براتون میفته. یکی این که پوستتون به تدریج خشک میشه، ورقه میشه، و نکته دومی که پوستتون کدر میشه. یعنی درسته که گلاب نشاط آور، سرزنده کننده هستش، اما اگر که بخواین مداوم ازش استفاده کنید، این دوتا اتفاق بعد براتون میفته. پس گلاب رو هم هیچ وقت جایگزین تونر نکنید. باز ببینید بحث هزینه خیلی وقتا مطرح میشه. مثلا میخوای یه هزینه رو بابت یه تونر ندی، فکر میکنید که گلاب ارزون تره، ولی بعد کلی هزینه جانبی بعد بدی که اون خشکی و کدری پوستتو حالا بیای درست کنی، میدونید. پس بنابراین اینو حتما در نظر بگیرید. خب حالا میرسیم به یه سری از سوالات مهمی که مطرح میشه در بحث یوگای صورت. مثلا هستن دوستانی که اهل کارهای زیبایی هستن، مثلا فیلر و در واقع بوتاکس و اینجور چیزا، یا نخ میکشن، خیلی کارهای متنوعی هستش دیگه. و سوالشون اینه که آیا اینا با یوگای صورت منافاتی داره یا نه، ما میتونیم اون کارامون هم بکنیم یوگای صورت هم داشته باشیم؟ خوشبختانه اینا با هم منافاتی نداره. یعنی تو کلاسای من هستن دوستانی که انواع و اقسام این کارا رو میکنن، یوگا صورتشون هم انجام میدن، در کنارش هستن دوستانی که اصلا از اینجور کارا خوششون نمیاد، یا دوست ندارن، یا میترسن، یا اصلا نمیخوان، که فقط یوگای صورت میکنن. منتها نکتهش چیه؟ اولا که شما پیش پزشک برین، پزشک حاذق، و یعنی کسی که تخصص این کار رو داره. دوما این که بر اساس اون کاری که رو صورتتون انجام میشه از پزشک بپرسید که تا چه مدت اون ناحیه تزریق یا حالا ناحیه که کار شده نباید لمس بشه. مثلا اگه رفتین خط اخمتون رو بوتاکس کردین، میتونید تا اون مدتی که پزشک ممنوع کرده تاچ کردن این قسمت رو قسمت‌های دیگه صورتتون تمرینتون رو انجام بدید. پس تمرین قطع نمیشه، محدود میشه تا اون مدتی که پزشک بگه، که معمولا مدتش هم زیاد نیستش. پس بنابراین با رعایت این نکات شما میتونید که هم اون کار رو انجام بدید، هم یوگای صورتتون هم در کنارش داشته باشید. یه نکته خیلی مهم رو اینجا بهتون بگم، باز اینم خیلی مطرح میشه. فشار دست شما موقع تمرین خیلی مهمه. یعنی فشار دستتون نباید خیلی زیاد باشه، چون باعث میشه که استکاک بیش از حد ایجاد بشه و چین و چروکا به جایی که کم بشن زیاد بشن. نه اینکه خیلی کم باشه که اصلا هیچی احساس نشه. حالا اونا که صورتهای لاغر دارن توی قسمتهای مثلا مثل گونه، فشار دست باید خیلی مراعات بشه. اونایی که صورتشون خیلی گردتره، میخوان یه کانتورینگ ایجاد کنن و در واقع فشار دست رو باید بیشتر قاعدتا انتخاب بکنن، ولی باز حد فشار دست رو باید رعایت کنید. و تعداد
تمرینات در هفته هم خیلی مهمه. ببینید مثلا این تایمی که ما تو کلاس ها درس میدیم هلوهوش 1 ساعت، تایم زیادیه و 1 الی 2 بار در هفته کفایت میکنه. پس فکر نکنید که هرچی بیشتر انجام بدم بهتره. یا باز من میبینم خیلی از همکارا میان میگن هر روز یوگای صورت کنید. به هیچ وجه همچین چیزی نیست. چون شما باید فرصت بدین به اون عضلاتی که این همه روش کار کردین، ماساژش دادین، که ریکاوری رو داشته باشه. مثل وقتی که بدنسازی میرین، شما که هر روز دستگاه نمیزنید که، شما 1 روز در میون معمولا این کارو میکنید. حالا این تایم 1 ساعت برای صورت خیلی زیاده و 1 الی 2 بار در هفته واقعا کفایت میکنه. حالا اگر دوست دارید که یا مثلا تایمتون اجازه نمیده که 1 ساعت کار بکنید، میتونید که جلسه رو خورد کنید. مثلا 20 دقیقه 20 دقیقهش بکنید و بعد اینو در طول هفته خورد میکنید. یعنی به جای مثلا 2 بار در هفته ولی تایم 1 ساعته، میتونید 4-5 بار در هفته ولی با تایم های کوتاه‌تر، مثلا 1 رو 20 دقیقه‌ای کار کنید که این در طول هفته پخش میشه. من به شخصه وقتی که 1 الی 2 بار در هفته کار میکنم با تایم طولانی بهتر جواب میگیرم. شما هم میتونید روی صورت خودتون آزمون و خطا بکنید، ببینید که این روش براتون مناسب تره یا همین روشی که تایم طولانیه اما تعدادش کمتر هستش. خب بحث آقایون رو هم که قبلا گفتم که آقایون هم میتونن استفاده بکنن و اینکه شما اگر 20 سالتون هست دیگه میتونید که یوگای صورت رو به طور کامل داشته باشید. پس از سن 20 سالگی به بعد که کم کم اتفاق میفته اون چین و شروب‌های خیلی ریز و نامحسوس که حتی ممکنه با چشم غیر مسلح اصلا متوجهش نشی ولی داره اتفاق میفته. اون بحث کاهش کلاژن سازی کم کم از 20 سالگی به بعد به تدریج در واقع داره اتفاق میفته، ولی خب این که چقدر محسوس باشه تو سنین بالاتر خودش رو بروز میده. پس از 20 سالگی به بعد میتونید یوگای صورت بکنید. از اون طرف اصلا محدودیت نداره. خیلی ها از من میپرسن، مثلا میگن وای من 70 سالمه، یعنی برای منم جواب میده؟ اگر که این نکاتی که گفتم خدمتتون، روتین پوستی، تغذیه، مدیریت خواب، مدیریت استرس و اینکه استاندارد تمرین کنید، نه کم و نه زیاد، و از محصولات درست استفاده بکنید، بله چرا جواب نده. من الان شاگرد دارم که نزدیک 80 سالشونه، تمرین میکنن و خیلی هم شاداب هستش پوستشون. و اینکه باز یه سوال دیگه که خیلی هم میپرسین اینه که چقدر طول میکشه که ما جواب بگیریم. واقعا نمیشه به این سوال جواب داد. اگه کسی رو دیدید که ادعا کرد و تضمین کرد که شما با یوگای صورت قطعاً به چنین نتیجه‌ای در طول این مدت میرسید، به سرعت ازش فرار کنید، به خاطر اینکه این یه دروغ محضه. به خاطر اینکه ما آدم‌ها بر اساس همون توضیحاتی که دادم، نژادمون، سنمون، جنسیتمون، روتین زندگیمون، لایف استایلی که داریم، روتین پوستیمون، تغذیه‌مون، شرایطی که داریم درش زندگی میکنیم، آیا پدر و مادریم، آیا فرزندیم، چقدر مسئولیت رو دوشمونه، شغلمون در چه شرایط سختی قرار داره یا نداره، چقدر آسایش داریم در طول شبانه روز، ما زودتر یا دیرتر به نتیجه خواهیم رسید. اصلا نژاد ما و اون ژنتیکمون بسیار تعیین کننده هستش. پس اصلا نمیتونیم مقایسه کنیم یا مثلا ما به شما یه نسخه ثابت بدیم بگیم که همتون بعد از مثلا 20 جلسه به فلان نتیجه میرسید. به هیچ وجه. پس اینکه به هیچ وجه خودتون رو مقایسه نکنید. مثلا اگه دختر عمتون هم این کلاس اومده و با 2 جلسه به نتایج عالی رسیده، لزومی نداره شما هم با اون 2 جلسه به همون نتایج برسید. شما بر اساس وضعیت خودتون به نتایج خوبی خواهید رسید. پس خودتون رو با خودتون باید مقایسه بکنید. خب پس این بحث این که چقدر طول میکشه یا چقدر جواب میگیریم، ولی قطعا اگر تمام این نکاتی که میگم رو رعایت کنید میتونید به نتایج خیلی خوبی در مقایسه با خودتون برسید. خب در مورد بحث انجام تمرین هم که گفتم بهتره که شب باشه. حالا چرا بهتره که شب باشه؟ به خاطر اینکه شما بعد از اینکه تمرین انجام میدین دیگه خیلی نزدیک هستید به تایم خواب و استراحت. پس زمان میدید تو اون زمان خواب به تمام این عضلاتی که این همه روش کشش و انواع و اقسام در واقع پوزها رو دادین و ماساژ ها رو روش انجام دادین که یک ریکاوری خوبی داشته باشه با اون استراحت شبانه. و حتی در اکثر مواقع، ببینید تاکید میکنم که در اکثر مواقع باعث میشه که خواب بهتری داشته باشین. اما هستن تو کلاس من هم یه سری از دوستان که این برعکس براشون اتفاق میفته. یعنی چی؟
یعنی اگه تایم شب انجام بدن خوابشون اصطلاحاً میپره، یعنی انقدر که سر حال میشه و سطح انرژیش بالا میره که دیگه شب درست خوابش نمیبره. یعنی مثل کسی که مثلا شب میاد قهوه میخوره و اون کافئین باعث میشه که نتونه بخوابه. پس بنابراین این افراد براشون توصیه میشه که تایم صبح رو انتخاب بکنن که اتفاقا سر حال بشن و یه روز خوب رو در پیش داشته باشن. و نکته بامزش اینه که اتفاقا این دوستان انقدر که به کلاسمون قائل هستن و حالشون اصلا با کلاس خوب میشه که با اینکه خوابشون هم میپره، که تعدادشون هم کمه این افرادی که خوابشون میپره شب، بازم میان سر کلاس شب ما، آنلاین میان سر کلاس شب و حاضرن که شب و بیدار باشن ولی این یوگای صورت رو استفاده کنن و لذت ببرن. بهترین کاری که شما میتونید بکنید وقتی که دارید یوگای صورت میکنید این ترتیبیه که بهتون میگم. یعنی اول بیاین سر کلاس یوگای صورت، تمرینتون رو انجام بدید، بعدش برید حمام و بعد از حمام ماسک خانگیتون رو استفاده کنید. حالا این ماسک خانگی چیه؟ یک بخش از کلاس ما هستش. ما هر ترم، که هر ترم ما 1 ماهه، یک ماسک خانگی رو آموزش میدیم که حالا در واقع هر ترم هم فرق میکنه دیگه، که میتونه حالا جنبه‌های مختلفی داشته باشه، مثلا باعث لیفت بشه، مثلا باعث روشن شدن بشه، ضد لک باشه، انواع اقسام داریم دیگه، پر کننده باشه، نشاط آور باشه، بر اساس حالا اون انتخابی که هر ماه داریم. یا حتی مثلا میتونه برای جاهای مختلف باشه، مثلا یه ترم ممکنه برای پشت دست من آموزش ماسک خانگی بدم، یا مثلا برای زیر چشم، یا برای گردن مثلا. پس بنابراین یه سری مواد خیلی راحتی هم داره. یعنی ما میگیم ماسک خانگی، معمولا موادش در دسترستون هستش و راحت میتونید تهیه کنید و خودتون اینو تو خونه تهیه بکنید. حالا اینو با چی باید روی پوست منتقل بکنید؟ ما اینجا تصویرش رو براتون گذاشتیم. اصطلاحا بهش میگیم براش و براش گربه‌ای مناسب ترین هستش. یکم راجبش توضیح میدم که اگه خواستید برید تهیه کنید انتخاب درستی داشته باشید. ببینید ما انواع براش ها رو داریم دیگه، برای چیزای مختلف استفاده میشه. مثلا برای رژگونه خانوما میان میزنن یا میخوان پودر رو پخش کنن یا هرچی. اما این براش گربه‌ای متراکم تره، تو تصویرم میبینید یه حالت انحنای ملایمی هم داره که کمک میکنه که راحت تر بتونید مواد ماسک رو روی صورتتون منتقل بکنید. و بنابراین اینو میتونید از لوازم گریم فروشی ها، لوازم آرایش فروشی های معتبر تهیه بکنید و حتما هم باید قشنگ جایی خودش رو داشته باشه. شما پس با این براش گربه ایتون به همون روشی که کرم ها رو گفتم چجوری روش زدنش هستش روی پوستتون منتقل میکنید. اگر که برای زیر چشم نیست و تاکید میشه سر کلاس، به هیچ وجه زیر چشم نمیزنید. اما اگه برای زیر چشم بود، باز همین حالت ضربه‌ای از بیرون به داخل، یعنی نمیمالیم به هیچ وجه. و اینو در واقع حالا بر اساس اون ماسکی که بهتون آموزش داده میشه مدت زمان لازم میذارین رو پوست و بعدم که شستشو میدین. باز سر کلاس گفته میشه که با چه دمای آبی شستشو داده بشه. اما حالا خود براشتون رو چجوری تمیز کنین؟ اون موادی که در واقع روی براشتون هستش در واقع اینا مواد خوراکی هستن معمولا دیگه. شما ظرفاتون رو چجوری میشورید؟ با چه ماده‌ای میشورید؟ با مایع ظرفشویی. دقیقاً براشتونم عین همون اسکاچتون و اینا یا ظرفتون که دارین میشورین دقیقاً عین همونه. منتها برای که قشنگ اون لابلای موهای براشتون هم تمیز بشه، یه ظرف شیشه‌ای رو بردارید، یه مقدار مایع ظرفشویی، حالا میتونید 1-2 قطره هم سرکه بریزید، آب بریزید روش که این کف بکنه. این براش رو داخلش قرار میده، قسمت فرچش رو یه چند ساعت بمونه که قشنگ خیس بخوره، لابلاش بره و بعد حسابی اینو آبکشی میکنید و دست میکشید، میذارید تو دمای محیط قشنگ خشک بشه. حتما باید مطمئن بشید از خشک شدنش، بعد داخل محفظش میذارید، چون اگه قبل از خشک شدن داخل محفظه بذارید این کپک میزنه و بعد دیگه قابل استفاده نخواهد بود و بعد اینو بندازید بره. و معمولا توصیه میشه که هر 6 ماه براشتون رو تعویض بکنید. حتما این نکاتی که میگم رو رعایت بکنید. خب اینایی که گفتم برای کسی بودش که میخواد هم یوگا صورتش رو انجام بده، هم بره حمام و بعد بره ماسکش رو استفاده کنه. اگه فرصت ندارید یا مثلا نمیخواین که تمام اینها رو داشته باشین، وقتی که یوگای صورتتون تموم شد، بر اساس اینکه از روغن استفاده کرده باشید یا از کرم،
بعدش اگر که روغن باشه حتما باید همونطور که گفتم با تونر پوستتون رو تمیز کنید، بعد حالا کرم مناسب خودتون رو استفاده کنید. اما اگه از کرم برای تمریناتتون استفاده کردین دیگه نیاز نیستش که تمیزش کنید، دیگه میشه در واقع انگار روتین شبانتون. پس این نکته رو هم حتما در نظر داشته باشید. اینا نکاتی بودش که لازم بود که بدونید برای کسی که میخواد یوگای صورت رو شروع بکنه. و حالا نحوه ثبت نام رو خدمتتون میگم. اگه میخواین که تو کلاس‌های آنلاین یوگای صورت ما ثبت نام بکنید، به دایرکت پیج اینستاگرام yoga.shadi، آموزش یوگا با شادی مشتاق، دایرکت پیام بدید. ما اونجا راهنماییتون میکنیم برای ثبت نام. خیلی ها میپرسن که بستر کلاس ها به چه شکله، آیا مثلا نیاز به فیلتر شکن داره یا نه. خوشبختانه نه. ما کلی آزمون و خطا کردیم توی این سالهایی که در خدمت دوستان هستیم. فکر میکنم از سال 97 98 دیگه ما کلاس های آنلاینمون رو با کرونا که در واقع شروع شد، از حضوری کلاس ها رو آوردیم رو سیستم آنلاین و توی این چند سال مدام اپلیکیشن ها و بسترهای مختلف رو بر اساس شرایط ایران از نظر فیلتر شکن تجربه کردیم. در حال حاضر توی سال 1404 که این ویدیو داره ضبط میشه، یکی از بهترین هایی که انتخاب کردیم بیگ بلو باتن هستش. یعنی بسترمون پلتفرم بیگ بلو باتنه که حالا ما در واقع از سایت مورد نظر اینها رو خریداری میکنیم و بعد در اختیار شما قرار میدیم و خوشبختانه شما نیازی به فیلتر شکن ندارید وقتی که از این لینکی که به شما داده میشه میخواین استفاده بکنید. لینک رو ما تو گروه تلگرام میگذاریم. حالا خود تلگرام ممکنه تو ایران نیاز به فیلتر شکن داشته باشه، ولی همین که گروه براتون بالا میاد دیگه بعدش فیلتر شکن رو خاموش میکنید و از اون لینک مورد نظر خیلی راحت میتونید که استفاده کنید. نکته خوب دیگه که داره اینه که کلاس قابلیت ضبط رو داره و ما ضبط میکنیم کلاس رو. پس همونطور که گفتم اگه غایب باشین یا ایران نباشید، خیلی از دوستان ایران نیستن دیگه و اون تایم ممکنه خواب باشن یا هر چیز دیگه، میتونید که تا پایان ترم از این ویدیوها استفاده کنید. پس کلاس هم آنلاین هم تا حدی آفلاین. چرا تا حدی؟ چون همونطور که گفتم دسترسی ابدی ندارید. پس من پکیج به شما ارائه نمیدم، به خاطر اینکه همونطور که گفتم برای یوگای صورت، کلا برای یوگا یا هر چیز دیگه، به جهت اون تنوع طراحی تمرین که هر جلسه با جلسه دیگه داره و تفاوتی که داره، ما در واقع پکیج آفلاین به شما نمیدیم، بلکه مدام تمرینات تغییر میکنن. یعنی هستن دوستانی که از همون سال اول با ما همراه بودن و این اصلا شده مثل مسواک زدن براشون. یعنی چطور شما مسواکتون رو هر شب انجام میدید، چطور شما مثلا غذاتون رو هر روز میخورید، چطور باشگاهتون رو در طول هفته میرید، این هم روتینشونه دیگه. یعنی که همیشه اینو دارن و ترم به ترم با ما جلو میاد. پس ویدیوها تا پایان ترم در دسترس هستن که بتونید استفاده استاندارد و لازم رو داشته باشید. یعنی نه خیلی کم همونطور که گفتم، نه خیلی زیاد و به اندازه. هر ترم ما 1 ماه هستش. حالا ما میایم تعداد یک شنبه هایی که تعطیل رسمی نیستن در ایران، در تقویم ایران، اونا رو میشماریم. پس هر ترم میتونه که تعداد یک شنبه‌اش کمتر یا بیشتر بشه دیگه، بر اساس اینکه چند تا یک شنبه توی هر ماه داریم که تعطیل رسمی هم نیستش. و بعد هزینه اون تعداد جلسات رو محاسبه میکنیم و در خدمت دوستان هستیم. حالا برای اینکه در تصمیمتون در ثبت نام کلاس قاطع تر بشید، چند جلسه یوگای صورت رو که مربوط به کلاسامون هستش توی دیسکریپشن براتون قرار میدیم که بتونید که با اونا تمرین داشته باشید و بعد تصمیمتون رو بگیرید. و پلیلیست کامل ویدیوهای یوگای صورت رو هم اینجا براتون قرار میدیم که تمرین کنید. شاد و تندرست باشید.